خطوطی در محیط مس داریم به اسم ریفرنس لاین که در طول طراحی کمک شایانی به ما میکنه. سلام، من الهام کیانی هستم. به کانال آموزشی نرم افزار رویت بسیار خوش آمدید. دوستان اگر تا به این لحظه کانال الهام آرکن لایف را هنوز سابسکرایب نکردید، لطفاً همین الان سابسکرایب کن و روی دکمه نوتیفیکیشن بزن که هیچ آموزشی را از دست ندید. امروز قراره با یکی از لاین های مهم در محیط مس آشنا بشیم که اسمش ریفرنس لاینه که به معماران در طراحی آن چیزی که در ذهنشون دارن بسیار کمک میکنه. خب با هم دیگه بریم وارد محیط نرم افزار رویت بشیم و در مس بتونیم یکی از کاربردهای مهم ریفرنس لاین رو با هم کار کنیم. برای شناخت بهتر ریفرنس لاین ها بیایم دوباره در الیویشن یه دونه دیگه ورک پلین ترسیم کنیم. یه ورک پلین اسمش رو میذارم صرف 6 و اینتر. وارد محیط 3D میشم، میزنم اوکی. ببینیم که یه لاین برمیدارم از حالت ریفرنس و میرم پلیسمنت پلینم رو روی صرف 6 تنظیم میکنم. و در حالت draw on work plane بر روی این work plane یه reference line ترسیم میکنم. خب این reference line ماست. همونطور که میبینید تمام صفحات work plane رو به همون نشون میده. ست رو که بزنم میتونم رو هر کدوم از این صفحات، من حتی میتونم بر روی صفحه ورک پلینی که به همون بر روی نقاط ابتدا و انتهای ریفرنس لاین میده مدل کنم. پس ببینید اینجا من میام روی این صفحه کلیک میکنم، ورک پلینم رو روی این ست میکنم، یه دایره پیک میکنم و در حالت draw on work plane اینجا دایره‌مو ترسیم میکنم. حالا دوباره ست رو میزنم و روی ورک پلین این نقطه ست میکنم ورک پلینم رو و اینجا یه دایره دیگه و یا حتی یه الیپس یا بیزی ترسیم میکنم و دوباره ست رو میزنم، ورک پلین رو بر روی یکی از صفحات کاری عمود بر رفرنس لاینمون تنظیم میکنم و بر اینجا یه دونه مستطیل ترسیم میکنم و یه ورک پلین دیگه هم داریم که از این سمت عموده که من تب دارم انتخاب میکنم. یه مستطیلم بر روی این ترسیم میکنم. خب بچه ها وقتی شو رو که برمیدارم، اگزیت رو بزنم، شو رو بردارم، میبینید که هر کدوم از اشکال در جهات مختلفی ترسیم شده و هر کدوم رو اگر انتخاب کنید شما میتونید تبدیل به حجمش کنید و هر کدوم از حجم ها بر روی سطحی از ورک پلینی که انتخاب کردیم ترسیم میشه و هاست میشه. شما حتی میتونید راحتی میتونید بلند هم اینجا ترسیم کنید. اگه من بیام این دوتا شکل رو، این دوتا حجمی که تشکیل دادم رو پاک کنم، ببینید دایره اول رو انتخاب میکنم، کنترل رو نگه میدارم، ریفرنس لاین رو انتخاب میکنم، میچرخم، کنترل رو نگه میدارم، این الیپس رو انتخاب میکنم، کرییت رو میزنم. ببینید چقدر جذاب یه بلند عالی برامون ساخت بدون اینکه استفاده از دستور بلند کنیم یا اینکه وارد کامپوننت باشیم. محیط مس خیلی خارق العاده است. شما در هر جهت و راستایی که باشید میتونید هر چیزی رو مدل کنید.
دوستان به پایان این جلسه آموزشی کوتاه ولی بسیار ارزشمند رسیدیم. امیدوارم که روی جلسات تمرکز کافی داشته باشید و تمرین فراموش نشه. ممنون میشم که با لایک هاتون به من انرژی بدید و این ویدیوی آموزشی رو برای دوستان معمار و مهندستون شیر کنید. با این کار کمک بزرگی به من میکنید. ممنون که تا این لحظه همراه من بودید. خدا نگهدار.